میخوای دو خط ملودی بنویسی، باید 2 تا قانون رو بلد باشی. اول شکل حرکت نوتا، دوم فاصله نوتا. نوت مقابل نوت یعنی کانتر پوینت. بریم ببینیم. اولین قانون حرکت نوتاست: مورب، مخالف، موازی و مشابه. در حرکت مورب 2 تا نوت ثابتن، اما 2 تا نوت دیگه حرکت میکنن. در حرکت مخالف هر 2 نوت حرکت میکنن، اما در جهت مخالف همدیگه. در حرکت موازی هر 2 نوت حرکت میکنن در یک جهت و فاصله هاشون هم با هم برابره. و آخرین حرکت مشابه هستش که هر 2 نوت در یک جهت حرکت میکنن، اما فاصله هاشون با هم مساوی نیست. انواع فاصله مجازها شامل سوم و ششم ماژور و مینور، پنجم درست و اکتاف به شرطی که حرکت موازی نداشته باشن، پنجم کاسته، چهارم افزوده و هفتم مینور به شرطی که فاصله نامطلوبشون حل بشه. غیر مجازها شامل دوم، چهارم درست و هفتم ماژور هستن. نگران نباش دوست من، بحثمون خیلی شیرین‌تر از این حرف هست. فاصله های غیر مجاز: دوم ماژور، دوم مینور، هفتم ماژور و چهارم درست. چهارم درست چون با صدای بم میاد و ناخوشایند میشه ممنوعه. فاصله های مجاز مثل پنجم کاسته، چهارم افزوده و هفتم مینور به شرطی که فاصله بعدی به درستی صدای نامطلوب رو حل کنه میتونن استفاده شن. در اینجا یک نمونه ملودی 2 خطی در گام سل ماژور داریم که فاش دیزه. از سل تا سل 1 اکتاف، لا تا فا دیز 6، سی تا سل فاصله ششم و اینجا فا دیز تا دو فاصله پنجم کاسته. برای اینکه صدای نامطلوب فاصله پنجم کاسته حل بشه، فا دیز تمایل داره بره به سل و دو تمایل داره بره به سی و فاصله نوت سل تا سی سوم میشه با جهت حرکت مخالف. پس میتونیم بگیم پنجم کاسته همیشه باید برای حل شدن به فاصله سوم بره و حرکتش مخالف میشه. ادامه میدیم حرکت ها رو: می به سل فاصله سوم، دو به لا فاصله ششم، ر به فا دیز فاصله سوم و سل به سل فاصله اکتاف. در فاصله چهارم افزوده نوت 2 در پایین و فا دیز در بالا یک فاصله چهارم افزوده یا آگمنت رو تشکیل میدن و همونطور که میبینید فا دیز تمایل داره به سل بره و نوت 2 به سی و بین 2 نوت سی و سل یک فاصله ششم در جهت مخالف تشکیل میشه. پس میتونیم بگیم چهارم افزوده همیشه برای حل شدن به فاصله ششم با حرکت مخالف میره. برای حل شدن فاصله هفتم مینور ر تمایل داره بره به سل و نوت 2 به سی، بین سی و سل فاصله سوم در جهت حرکت مشابه اتفاق میافته. میتونیم بگیم هفتم مینور همیشه برای حل شدن به فاصله سوم با حرکت مشابه میره. تا اینجا یاد گرفتیم همه حرکت ها مجاز هستند و فاصله سوم و ششم همیشه همه جا استفاده میشن. فاصله پنجم درست و اکتاف مجازن به شرط اینکه با حرکت موازی نیان و فاصله دوم و چهارم درست و هفتم ماژور مجاز نیستن. همینطور فاصله های پنجم کاسته و چهارم افزوده و هفتم مینور تنها زمانی مجازن که در فاصله بعدی حل بشن. بریم 2 خط ملودی بنویسیم. اینجا در گام لا ماژور که 3 تا دیز داره میخوایم نوت های بالا رو با ترجیح پایین بچینیم. لا بالا فاصله اکتاف میسازه و برای شروع خیلی خوبه. می فاصله پنجم، دو فاصله سوم و ما لا رو قرار میدیم. اینجا نوت ر میتونه تا سی فاصله سوم یا فا دیز فاصله پنجم قرار بگیره یا سل با فاصله ششم، اما سی با فاصله هشتم نمیتونه، هم اکتاو هم حرکتش موازی. یه حرکت مخالف فا دیز میذاریم. سل تا ر که چهارم افزوده درست میکنه، پس سل میاد در جهت مخالف روی لا و ر روی دو. لا پنجم، سی ششم، ر هشتم، سی ششم انتخاب میکنیم، حرکت موازی میده و تنوع. فاصله سل تا می سوم، سی پنجم، دو فاصله ششم و می هشتم. دو رو بریم که موازی و تنوع ایجاد میکنه. دو پنجم، فا دیز هشتم، لا سوم که اینو انتخاب میکنیم.
سی پنجم، می فاصله سوم، سل پنجم و لا فاصله ششم. اینجا نوت دو فاصله اکتاف. لا رو انتخاب میکنم، یه فاصله مشابه و تنوع ایجاد میکنه. ر فاصله سوم، فا دیез پنجم، سل فاصله ششم و سی فاصله اکتاف. سل فاصله ششم رو انتخاب میکنیم و از اونجا که قطعمون روی لا هستش، روی لا تمومش میکنیم با فاصله اکتاف. ممنونم دوست من، خوشحالم میکنی کانالمو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای جدید به موقع باخبر شید.